دوباره برگشتیم با توضیح ادامه ویدیو بلوچ‌ها و نبرد با پرتغالی‌ها. در قسمت گذشته در رابطه با آغاز استعمار پرتغالی‌ها، دلیل توجه کشور پرتغال به سواحل بلوچستان و همچنین سیاست تغییر نام مکران به عمان صحبت کردیم و این ویدیو در ادامه توضیحات قسمت قبل است. روابط دوستانه پادشاهی بلوچستان و مردم مکران با امپراتوری ترک عثمانی. همونطور که پیشتر توضیح دادیم، سید علی رئیس موفق میشه که از چنگ پرتغالی ها فرار کنه و موفق میشه تا خودشو نجات داده و به سمت مکران و بنادر اون حرکت کنه. سفیری رو از جانب خلیفه به سمت حاکم مکران گسیل میکنه و از اون در راستای یاری به خلیفه درخواست کمک میکنه. آنچنان که دریادار عثمانی سید علی رئیس مینویسه: بعد از جنگ با ناوگان پرتغالی ها تشنه به سواحل مکران رسیدیم. رئیس بلوچ‌ها ما رو به آب راهنمایی کرد و در لشکر نیمه جان ما جان تازه دمید. اون روز رو جشن گرفتیم چون از پیدا کردن آب در اون حدود بسیار ناامید بودیم. به سمت بندر گوادر حرکت کردیم. مردم بندر گوادر هم از قوم بلوچ بودند و سپس حاکم گوادر به ما گفت که برای هر گونه خدمت کمر بسته و آماده ایم و هر وقت ناوگان خلیفه به دریای هرمز بیاد در خدمتگزاری حاضریم. پادشاه بلوچ از مردم خودش 1 نفر ارتفاع شناس و 1 نفر آب شناس و راهنمای دریایی همراه ما کرد تا در آبهای مکران راه رو گم نکنیم. نمیشه گفتیم پذیرایی بلوچ‌ها از عثمانی‌ها به واسطه دشمنیشون با پرتغالی‌ها بوده یا به سبب تعصب مذهبی و اطاعت از خلیفه ترک عثمانی. اما اون چیزی که مسلمه اینه که این مهمان نوازی قطعاً خوشایند پرتغالی ها نبوده و به همین دلیل هست که دریادار لوئیز آلمیدا از حکومت پرتغال دستور تعقیب سید علی رئیس رو داشت و با یه اسکادران شامل یه ناو جنگی و 6 کشتی برای منهدم کردن دریادار علی بیگ حرکت کرده بود تا باقی مونده سپاه عثمانی رو هم نابود کنه. در عوض به شرق رفته و به بنادر حکومت کلمتی مکران حمله میکنه و از غارتگری و وحشیگری چیزی کم نمیذاره. مقاومت بلوچ‌ها. پیشتر توضیح دادیم که سرزمین‌ها و بنادر مهم بلوچستان توسط پادشاهان پرتغالی به عنوان متصرفات اونها در سال 1506 میلادی نام برده شدند. اما بعدها در سالهای 1554 میلادی این مناطق رو خارج از سلطه پرتغالی می‌بینیم که بلوچ‌ها در این زمان به کمک عثمانی میرن. باید اعتراف کرد که ما از وقایع این دوران به صورت کامل آگاه نیستیم. اما اون چیزی که مسلمه اینه که بلوچ‌ها طی این سالها برای سرزمین خودشون خیلی جنگیدن و این موضوع قطعاً تاثیر بسیاری بر اونها گذاشته. بر اساس روایات و اشعار بجا مونده از اون دوران میشه اینطور گفت که کمی بعد از غارت و تصرف بنادر بلوچستان در سال 1506 میلادی پادشاه جیهند بلوچ موفق میشه که پرتغالی ها رو از سرزمین خودش بیرون برانه. پادشاه جیهند فرزندی به نام میرحمل داشته که بعد پدرش به تخت مینشینه و در طی دوران حکومت خودش 2 بار پرتغالی ها رو عقب میرونه تا اینکه پرتغالی ها با اون پیمان نامه صلح امضا میکنن. در رابطه با میرحمل اینطور گفته میشه که هنگامی که در یک کشتی تجاری بوده گرفتار کمین قوای پرتغالی ها میشه و توسط اونها کشته میشه. این گونه میشه که بعد از میرحمل اوضاع و شرایط منطقه بلوچستان رو به آشوب میره و هجوم پرتغالی ها تا مدت ها باعث تلفاتی عظیم در شهرهای بندری بلوچستان میشه. آغاز پایان کار پرتغالی ها. در سال 1581 بار دیگه ناوگان عثمانی به فرماندهی دریا سالار، علی بیگ و نیروهای استعماری رو در روی یکدیگه قرار گرفتند. این رویارویی که در مسقط روی داد، ناوگان پیر پرتغالی ها شکست خورده
و رو به هزیمت نهاد و به سوی هرمز و سواحل ایران عقب نشست. اما در اثنای این عقب نشینی قوای پرتغالی ها به بهانه اتحاد بلوچ ها با عثمانی ها در سر راه هرمز در تیز دست به کشتار و سرکوب مردم بی‌دفاع میزنند. شهرها رو خراب و سکنه رو قتل عام میکنن و ددمنشی رو به اونجایی رسوندن که حتی به کودکان و زنان هم رحم نکردن و شهرها رو به کلی ویران کردن. در این جنگ بسیاری از نواحی ساحلی مکران همچون جیونی، بریس، تیز و غیره مورد هجوم ناوگان پرتغالی قرار گرفت. در واقع ترکان عثمانی نمک خوردن و نمکدان شکستن. از جایی که در حال هلاک شدن و نابودی از شدت تشنگی بودن، پادشاهی بلوچ‌ها به اونها آب داد و دانشمندان ارتفاع شناس دریایی و آبشناس و راهشناس دریایی بلوچ بودند که به کمک ناوگان عثمانی اومدن و اونها رو راهنمایی کردند. علاوه بر اینها حتی غذا و خوراک اونها توسط بلوچ‌ها تامین شده بود و در جنگ با پرتغالی ها هم بلوچ ها به کمک ترکان عثمانی شتافته بودند. اما عثمانی ها هیچ کمکی به بلوچ ها در این زمینه نکردند. میشه گفت همین مسائل باعث کینه بلوچ ها از پرتغالی ها و زمینه ساز مخالفت های آینده با اونها میشه. تا جایی که باید بگیم که نبرد بلوچ ها با پرتغالی ها تنها به جنگ میرحمل و در شهرهای خودشون محدود نمیشه و علاوه بر تمام موارد گفته شده، بلوچ ها همچنین با کمک عمانی ها ابتدا پرتغالی ها رو از سرزمین های اطراف عمان بیرون میکنن و اونها رو از کشورهای شرق آفریقا هم به عقب میرونن. یکی از این جنگ ها فتح مومباسا در کشور کنیای کنونی هست که فرماندهی جنگ به دست جمادار عثمان فرزند شنبه تنگاهی بلوچ ملقب به شوتهان هست که فرمانده قشون جنگ و در عین حال وزیر مالی عمان بود و با 27 کشتی و صدها توپ و نیروی جنگی برای فتح مومباسا حرکت کرد و این منطقه را از پرتغالی ها گرفت. میشه به جرأت گفت که مهاجرت‌های بلوچ‌ها و تعداد زیادی از ایرانیان به شرق آفریقا و عمان به همین مسئله برمیگرده و این مسئله که بلوچ‌ها 25% جمعیت کشور عمان فعلی رو شامل میشن هم اساساً به همین خونخواهی و انتقام از پرتغالی‌ها مربوط میشه.